فقط دایی نگو، نمیتونم تحمل کنم. اسم بچه‌مو به زبونت نیار. آخه حس مادریت گل کرده آره؟ خب برای امروز اینقدر کافیه. بله حمزه تویی چرا آروم و قرار نداری؟ دکتر آوردم، حتی نمیتونی راه بری، پس چرا اومدی؟ مامان بزرگ ناراحت میشه. این چهره درد کشیدت یه ثانیه هم نذاش من نفس راحت بکشم. فوری دکتر آوردم. تو برو من میارمش. خانم دکتر یهویی این همه درد میکشه، میتونم بپرسم دلیلش چیه؟ درد به خاطر این وضعیتش نیست، اما ممکنه یه چیز سنگین بلند کرده باشه، یا هم که این خیلی خطرناکه. به هر حال نکنه دارویی مسکنی یا آمپولی استفاده کرده باشی. آره؟ نه خانم بله. دکتر. چیه؟ اسمشو نمیدونم، شما خودتون میتونین ببینشون. کجاست؟ کجاست؟ اینه همینه. چی؟ تو این قرصو خوردی؟ آره. وای خدای من، اینو از کجا آوردی؟ کی بهت این قرصو داده؟ ببینم تا الان چند تا دونه ازشو خوردی؟ مگه این قرص چیه خانم دکتر؟ بچه رو که ول کنی. با این دارو حتی جون همسرتونم به خطر میفته، حتی برای همیشه دیگه قادر به مادر شدنم نیست. چی؟ حالا کی این دارو رو بهت داده؟ حالا چرا این قرصو خوردی؟ اون بهم گفت این قرصو بخورم. کی بهت این قرصو داده؟ چرا با من این کارو کرد؟ حالا کی بهت این قرصو داده؟ من چرا این قرصو خوردی؟ تا از من نمیتونستی بپرسی؟ نمیدونستم میخواد چی کاری با هم بکنه. اون چرا همچین قرصی به من داد؟ حرف بزن دختر، کی این قرصو بهت داده؟ برو طرف همسه، برو کنار، برو. هانه چی شده؟ من اصلا نمیفهمم حمزه این داره چی میگه. چی؟ اینجا چه خبره؟ با حمزه نه، با من حرف بزنین. شما این قرصو بهم دادین، شما اینو دادین. واه، این چه بیادبیه؟ تو حواست سر جاش هست؟ بیادبیه زنه تو داری میبینی؟ حمزه همه چیو میبینه. حمزه زنمو این دارو رو بهم داد، خودش اینو داد. من کی؟ وقتی داشتم از درد میمردم. حمزه تو یادته که دیروز خیلی درد داشتم، مامانت منو یواشکی صدا زد و گفت وقتی اینو بخوری دردت کم میشه. تو اونقدرام برام عزیز نیستی خانوم که من بخوام برات نسخه تجویز کنم. و تو حمزه، تو به حرف این اعتماد کردی و اومدی مامانتو بازجویی کنی؟ اوه، الان فهمیدم. این برای رفتن پیش باباش خیلی بیقرار بود نه؟ اما این بچه مانعش شده بود. واسه همین نقشا کشید که بچه رو از سر راهش برداره. تو یادت میاد چطور مثل ابر بهاری اشک میریخت وقتی عمه گفت این نمیتونه جایی بره؟ الان داری منو متهم میکنی؟ نه حمزه، من چرا اینو بخورم؟ من چطوری اینو بخرم؟ دزد برای دزدی 1000 تا راه پیدا میکنه و تو که از قبلم داری دروغ میگی. این زن سعی کرد منو بکشه. حمزه تو چرا به من اعتماد نمی‌کنی؟ این داره مزخرف میگه. من چه نیازی دارم؟ شما اصلا نیازی نداری. شما بدون هیچ نیازی زندگی رو برام جهنم کردی. چه رفتار و چه کارایی که در حق من نکردی. این عقلشو از دست داده.
هرچی از ذهنش در میاد داره میگه. خودتون میدونین که حرفم اشتباه نیست. همسه به حرف من اعتماد کن همسه. من میرم به مامان بزرگ بگم. حاله لطفاً به مامان بزرگ چیزی نکن. نکن. مامان بزرگ رو صدا میزنم. تو چرا حرفمو باور نمی‌کنی؟ خب یه چیزی بگو قابل باور باشه. حاله این مادر منه، نمیتونه همچین بدی با من بکنه. تو چرا اینو نمیفهمی؟ مادری که حتی مدادات وقتی به تش میرسید اونو نگه میداشت، مگه میتونه با بچه‌ش همچین کاری بکنه؟ مگه این بچه با من نسبت نداره همسه؟ این زن داره دروغ میگه. این زن دروغگوه. حاله یک کلمه دیگه از دهنت در نمیاد. گفتم یک کلمه دیگه در نیاد از دهنت. هیچ چی دیگه نمیخوام بشنوم. از اینجا برو. از اینجا برو. من مسئله میخوام. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.